در ذهن شما سوال باید که چطور میشه که از 1400 سال در او اهل بیت علیهم السلام گفته رایه خب ظهور نشده دیگه، از این بعد امکان داره که ظهور بسیار طولانیش نه زنی من. ما یک عقیده داریم به عنوان بدع. لفظ بدع بسیار زیاد اهمیت داره در منی اسلام، منی تعلیمات اهل بیت علیهم السلام، که خدا یک بارکی و یک شبه اصلاح مونه امور دنیا را و مهدی از خود رحیمونه. ما را باور داریم امکان داره که پروردگار عالم شرایط را بینگرنه، مصلحت را بینگرنه و امام را کس رهی کنه. مانندی که حضرت موسی علیه السلام وقتی که کت فیملی خود در از او صحرا گرفتار شد، تاریک بود، سرد بود، گشنگی بود، گرسنگی بود، تشنگی بود، از دور مینگرنه یک آتش را مینگرنه. حضرت موسی علیه السلام خوشحال میشه، میگه برم طرف آتش یگو آب پیدا کنم، یگو نان پیدا کنم. فیملی خود میگه استاده شو امینجی. اصلا باور نداشت، اصلا در ذهن حضرت موسی علیه السلام اصلا نمده بود که ما در او طرف از او آتش کی مرم چی اتفاق رخ میده، چی حادثه رخ میده، چی واقعه رخ میده. نزدیک مشاهد تو که آتش نیست، این نور است، نوری پروردگار عالم جلوگر شده. اونمون چی اتفاقا و تصادفا امام حضرت موسی علیه السلام را به نبوت کسته خوشخبری میده. یعنی در یک شب وضعیت حضرت موسی علیه السلام را تبدیل مونه. ما شما هم از من نسبت به ظهور امام زمان علیه السلام این یقیده را باید داشته باشیم، این یقین را باید داشته باشیم که خداوند متعال از حکمت خو از مصلحت ها را مد نظر گرفته در یک شب ممکنه رکاوت ها را برطرف کنه. در روایات آمده که ظهور امام یک دفعگی و اچانک رخ میده، مانند قیامت. قیامت هم میتست از من تایم قیامت را، وقت قیامت را که هولناکترین واقعات رو نما میشه یک بارکی و در یک شبه اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها. یعنی در یک بارکی زلزله ها مایه، در یک بارکی کست کوها از بین کست موره، مردم وحشت زده میشه که خدایا این چی شد. یعنی قیامت یک بارکی مایه. در روایات هم امده زنی من که امام حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرموده که مثل مهدی از ما مثل قیامت است. یعنی قیامت که یک بارکی امات، مثل مهدی از ما میه یک بارکی که است مایه. از زنی من شما باید چیکار کنیم؟